که دانی درست، سر مایه گوهران از نخست. که یزدان ز ناچیز چیز آفرید، بدان تا توانایی آید پدید. سر مایه گوهران این چهار، برآورده بی رنج و بی روزگار. یکی آتشی برشده تابناک، میان آب و باد از ور تیره خاک. نخستین که آتش به جنبش دمید، ز گرمیش پس خشکی آمد پدید. وزان پس ز آرام سردی نمود، ز سردی همان باز تری فزود. چون چار گوهر به جای آمدند، ز بهر سپنجی سرای آمدند. گهرهای کاندر دگر ساخته، ز هر گونه گردن برافراخته. پدید آمد این گنبد تیزرو، شگفتی نماینده نو به نو. ابر ده و دو هفت شد کز خدای، گرفتند هر یک سزاوار جای. در بخشش و دادن آمد پدید، ببخشید دانا چنان چون سزید. فلک های کاندر دگر بسته شد، بجنبید چون کار پیوسته شد. چو دریا و چون کوه و چون دشت و راغ، زمین شد به کردار روشن چراغ. ببالید کوه آبها بردمید، سر رستنی سوی بالا کشید. زمین را بلندی نبود جایگه، یکی مرکزی تیره بود و سیاه. ستاره برو بر شگفتی نمود، به خاک اندرون روشنایی فزود. همی بر شد آتش فرود آمد آب، همی گشت گرد زمین آفتاب. بیارست با چند گونه درخت، به زیر اندر آمد سرانشان ز بخت. ببالد ندارد جز این نیرویی، نپوید چو پویندگان هر سویی. وزان پس چو جنبنده آمد پدید، همی رستنی زیر خویش آورید. خور و خواب آرام جوید همی، وزان زندگی کام جوید همی. نه گویا زبان و نه جویا خرد، ز خاک و ز خاشاک تن پرورد. نداند بد و نیک سرانجام کار، نخواهد از او بندگی کردگار. کریم است فرجام کار جهان، نداند کسی آشکار و نهان.